یه برکه خیلی قشنگ اما کوچیک که دورشو یه عالمه گیاه سبز بلند احاطه کردن که حدود 4 انگشت، یکم بیشتر یا بعضی جاهای کم کمتر آب داره و خب آب خیلی زلالی هم داره. کنارش یه درخت خیلی بزرگه که خیلی سنش زیاده و خیلی چیزا دیده. توی برکه یه عالمه خرچنگ زندگی میکنن و خیلی وقته که این خرچنگا اونجا با همدیگه دارن زندگی میکنن. کنار این برکه یه دسته مرغابی هن که توی این مرغابی ها یکی از مرغابی ها میاد کنار خرچنگا و به خرچنگه میگه دوست داری ببرمت یه جایی که خیلی از اینجا بهتر باشه و یه آب همیشگی باشه و غذا هر چقدر که بخوای در دسترست باشه، هیچ وقت هوا سرد نمیشه، هر چیزی رو که بخوای اونجا هست. دوست داری آیا ببرمت اونجا؟ خرچنگه با خودش فکر میکنه، میگه خب که چی بهتر از این که من اگه بتونم به کمک یه کسی یا یه چیزی برم یه جایی که خیلی بهتر از اینجا باشه. خرچنگه به مرغابی میگه که قبول میکنم. مرغابی خرچنگ رو بر میداره، تو نوکش میگیره و میبره روی درخت میشینه. خرچنگه یه نگاهی میکنه و میگه که خب اینجا که از آب خبری نیست، غذایی هم وجود نداره برای من. مرغابیه یه نگاهی به خرچنگه میکنه، میگه تو واقعا با خودت فکر کردی که من برای چی باید بیام تو رو از اون پایین وردارم، به منقارم بگیرم و ببرم یه جای خیلی بهتر؟ فکر کردی چرا باید این کارو بکنم؟ اونجا خرچنگه میفهمه که چه اشتباهی کرده و مرغابی خرچنگه رو میخوره. فردای اون روز دوباره مرغابی همین کار رو تکرار میکنه و دونه دونه خرچنگا رو میبره روی درخت میشینه و با همین صحبت میخوره تا اینکه میرسه به آخرین خرچنگ. میاد و به آخرین خرچنگ میگه که دوست داری ببرمت یه جایی که خیلی از اینجا بهتر باشه، همون جایی که همه دوستات رفتن؟ خرچنگ دور و برش رو نگاه میکنه و میگه که خب من الان تنها شدم، خب دوستای من کجان؟ تو اول دوستامو به من نشون بده که رفتن یه جای بهتر، من اون موقع قبول میکنم. مرغابی میگه که باید با من بیای که ببرم و دوستاتو بهت نشون بدم. خرچنگ با خودش فکر میکنه که چه کار بکنه که بتونه موقعیت خودشو همچنان حفظ کنه. به مرغابی میگه من با تو میام ولی یه شرطی دارم و اون شرط اینه که منو تو منقارت نگیری و من روی گردنت سوار بشم. مرغابی یکم فکر میکنه و میگه باشه قبول میکنم. با خودش میگه این خرچنگ چیکار میتونه بکنه؟ من همه اینا رو خوردم، این یه دونه هیچی نیست. خرچنگ رو روی گردنش سوار میکنه و میره روی درخت میشینه و خرچنگ بهش میگه که خب دوستای من کجان؟ مرغابی بهش میگه تو واقعا با خودت فکر کردی که من انقدر احمقم که این همه وقتم رو بذارم بیام تو رو ببرم یه جای بهتر؟ اون موقع است که خرچنگ چنگالاش رو باز میکنه و
گردن مرغابی رو میزنه. درود عرض میکنم. خیلی خوشحالم که با یک اپیزود دیگه از پادکست Enlightenment در خدمت شما عزیزان هستیم. دایی جان خیلی ممنونم، داستان جالبی رو از بودای عزیز بازگو کردین برامون و خیلی مشتاق هستم که توی این پادکست بتونیم راجع به این شخص بزرگوار آقای سیدارتا بیشتر بدونیم و تبادل نظر کنیم راجع به گفته‌های ایشون. البته که خب من چیزی که خودم از بودای عزیز متوجه شدم تا کنون این هستش که ایشون جزو اولین افرادی بوده در نسل بشر مدرن که بیدار شده و حقایق خیلی واضحی رو راجع به جهان هستی عنوان کرده که ما الان با دونستن این مطالب ما الان میتونیم که یک سبک زندگی درستی رو برای خودمون ایجاد بکنیم. ممنون میشم که اگر از گفته‌های ما لذت میبرید و این مطالب براتون جذاب هستش و اون حس کنجکاوی رو برانگیخته میکنه، حتما پیج ما رو دنبال کنید، سابسکرایب رو بزنید، زنگوله رو روشن بکنید که ما اگر مطلب جدیدی رو به اشتراک میذاریم براتون نوتیفیکیشن بیاد و آگاه بشید در لحظه و بتونید استفاده کنید. من صحبت دیگه ای ندارم. خیلی خوش آمد میگم به دایی جان و خوشحالم که میتونم امروز از تجربه شما استفاده کنم. درود بر شما عزیزم، خیلی ممنون که
به صحبت‌های من گوش میکنی و برات جالبه. دیروز ما در مورد آقای سیدارتا صحبت کردیم و با شما یک کتابی رو به نام Old Past White Clouds رو رفتیم دانلود کردیم با هم دیگه و البته من قبلا اینو مطالعه کرده بودم، شما هم دانلود کردی مطالعه کردی یه مقداریشو و احساس کردم که این جذابیت برای شما ایجاد شده در مورد اینکه راجع به بودا بدونی. مثلا بودا که میدونیم یعنی بیدار. حالا من کم کم راجع به این موضوع با شما صحبت میکنم چون ما باید اینو درک بکنیم. ببینید مثلا اساس فلسفه نگرش بودا آقای سیدارتا درکیه، یعنی یه موضوع ادراکیه و خب به نظر من هر کدومش مدیتیشن خودشو داره و واقعا باید هر کسی بره درک بکنه. الان شما توی داخل یوتیوب که برید سرچ بکنید میبینید خیلی آدما انسان ها اومدن راجع به آقای بودا صحبت کردن، مثلا راجع به بودا صحبت کردن، چون بودا همه جای زندگی ما هست. یعنی فلسفهشون یه طوریه که میتونی تو هر لحظه‌ای به کارش ببری. ایشون به نظر من اومدن یک جهانی رو کامپکت کردن، یعنی یک چیزی به ما دادن که هم کوچیکه ولی کاربردیه، یعنی همه کار میتونیم باش بکنیم. من درکم از داده های ایشون این بوده و خب واقعا همه جای زندگی ما جاریه و بالاخره خواه ناخواه بودا یقتو میگیره، یعنی یه جایی باید باش کنار بیایی، یه جایی باید بودا بشی و حالا دیر یا زوده. البته من اینم اضافه بکنم که ما از طریق این تیوی بونو این پادکست قصد نداریم چیزی رو تبلیغ بکنیم یا موضوعی رو به کسی بفروشیم و صرفاً عقیده های شخصی و با دستاوردها و مطالعاتی که هر کدوم در فرصت هایی که گیرمون میاد در طول شبانه روز که مطالعه بکنیم راجع به موضوعات مختلف، این مطالب رو گرد هم آوردیم و یک تفسیر به اعتقاد خودمون درست از اون مطلب رو داریم سعی میکنیم به اشتراک بذاریم. سپاسگزارم از توضیحتون. بله ما واقعا هیچ چیزی رو نمیخوایم بفروشیم، فقط اینا تجربیات شخصیه دیگه. عرض کردم ادراکیه. ما راجع به بودا خیلی ها صحبت کردن، هر کسی ادراک خودشو گفته و همه قابل احترامه. منم دوست داشتم چیزی رو که از بودا درک کردم و برای عزیزان تشریح کنم، چون چند تا پادکست ما با پارسای عزیز تصمیم به ضبط گرفتن تصمیم داشتیم که ضبط کنیم، ولی هی من نظرم عوض میشد، یعنی هی تو شاخه‌های مختلف میرفتم، یکی دو تا هم ضبط کردیم، آخرش رسیدم به بودا، یعنی دیدم که از اینجا میتونیم به خیلی جا برسیم. خفت آدمو میگیره. بله دیگه هست، چون همه جای زندگی آدم واقعا وجود داره. ما در مورد خود آقای سیدارتا میدونیم که ایشون یک پرنس بودن و توی کاخ پدرشون زندگی میکردن و در یک سنی ایشون تصمیم میگیرن، و من خیلی مختصر میگم چون خیلی صحبت زیاده، یعنی دوست دارم که برم بیشتر در مورد ماهیتشون صحبت بکنیم، در مورد کلامشون صحبت بکنیم. و ایشون تصمیم میگیرن که از کاخ پدرشون بیان بیرون و میان بیرون و 3 تا مشکل رو 3 تا چیز رو میبینن که تا حالا ندیده بودن تو کاخ پدرشون. اول که یک انسانی رو میبینن که سنش خیلی زیاده و پیر شده و بدنش خیلی فرتوت شده و توانایی حرکت کردن نداره. دوم یک انسانی رو میبینن که مریضه و یک گوشه افتاده و به خاطر مریضیش هیچ کس سمتش نمیتونه بره، یعنی هم تنها شده هم مریضی، یعنی درد و رنج رو داره تحمل میکنه. و بعدم دیدن یک انسانی رو که دارن مرده و دارن میبرن برای حالا مراسم سوزاندن یا هر چیز. این 3 تا موضوع رو آقای سیدارتا که دیدن به فکر فرو رفتن و با خودشون گفتن خب اگه اینطوری باشه دنیا به چه دردی میخوره، که من اگه قرار باشه هر چیزی رو که دارم با درد و رنج اونو از دست بدم، آیا واقعا به چه دردی میخوره؟ و
من کمترین توی مدیتیشن های طولانی که میتونم یعنی انجام میدم به این درک رسیدم. یعنی از این سوال برای من مطرح شد که واقعا اگه قرار باشه من به بابت هر چیزی که امروز دارم همون برای من تبدیل به یه چیزی بشه که مایه درد و رنج من باشه، این زندگی به چه دردی میخوره؟ که بعد ایشون آمدن 4 حقیقت شریف بیان کردن در مورد اینکه ما به چه صورتی میتونیم از این درد و رنج خودمون رو رهایی بدیم. که خب بیان این موضوع یه مقدار سخته. حالا من تو داخل این پادکست سعی میکنم که اون چیزی که درک کردم از گفته های بودا عزیز برای عزیزان بازگو کنم. پارسا جان، تعالیم بودا زمان خاصی نداره، یعنی تایملسه، یعنی در هر زمانی تو کار و زندگی ما میتونه قابل استفاده باشه، یعنی تابع زمان و مکان نیست. حالا من از شما یه سوالی میپرسم که آیا شما منطقی رو سراغ داری که همه جا به کار ما بیاد، یعنی تابع متغیرها نباشه؟ ببینید، برای اینکه آدم بتونه به حکمت یا منطقی برسه که در تمام احوال بتونه ازش پیروی کنه و ازش استفاده بکنه، مستلزم اینه که از دیدگاه بالاتری به مسائل شما بنگری. همونطور که ما دنبال این هستیم که ارزش ذاتی موضوعات رو پیدا کنیم، همزمان باید از دید بالاتری نگرشمون رو تنظیم کنیم. چرا که خب ما اینو در طول تاریخ دیدیم، خیلی از ادیانی که پیدایش کردن مثل دین اسلام، دین مسیحیت، دین یهود، دین زرتشت که تک تکشون بسیار قابل احترامن، افرادی که در این ادیان به تعالی و تدین زیادی میرسن، خب میبینیم که سعی میکنن منش درستی داشته باشن و خیلی عالی است. اما علت این که شاید حتی همون افراد بسیار متدین هم شما میتونین از رفتارشون طبق آموزه های اسلام، طبق آموزه های مسیح، هر کدومشون رو که بخواین انتخاب بکنین، طبق همون آموزه های دین خودشون از اعمالشون شما ایراد و کارهای غلطی طبق آموزه های دینی در بیارید. و این علتش اینه که این ادیان اومدن خب خیلی موشکافانه راجع به کوچکترین مسائلی یا آموزه های مشخصی دادن که اگر غیر از اینا انجام بدی هم حرامه و میری جهنم. حالا فرصت توبه هست، طلب بخشش و آمرزش میتونی بکنی، ولی اساس اشتباه. اما خب چیزی که بنده از آموزه های بودای عزیز متوجه شدم این نیستش که شما اگر اون چیزی که من گفتم و عمل نکنی پس بیچاره میشی، این نیست، یا بعدش بعد بیایید از من طلب بخشش بکنی، بلکه داره یه کلیدی رو به دست هر کسی که این آموزه ها رو میخونه میده که طبق اون کلید شما بتونی مسیر خودتو درست ببینی و متوجه بشی که از کجا آمدی و به کجا میخوای بری. بله. حالا منطق رو نگفتی آخرش که آیا ما منطقی وجود داریم که متغیری نداشته باشه؟ یعنی شما منطقی سراغ داری که به من نشون بدی که تحت هیچ یعنی تغییر نکن به نسبت زمان و مکان تغییر، یعنی همه جا بتونی با همون منطق کار کنی؟ ببینید، برای این موضوع ما باید اول خود منطق رو تعریف کنیم که بدونیم اصلا نگرشمون نسبت به کلمه منطق چی هستش. من در حدی نیستم که بخوام از نگاه فلسفی یا نگاه‌های خیلی تخصصی که عزیزان قطعاً معلومات بهتری دارن، از این نگاه‌ها من در حدی نیستم راجع به منطق بخوام نظر بدم. اما چیزی که خودم متوجه شدم و خب توی صفحات اینترنتی جستجو کردم، از دیدگاه من طبق همین تحقیقاتی که عرض کردم، منطق توی تمدن‌های مختلف و توی مکاتب مختلف تعریف‌های مختلفی همیشه داشته. ما توی هند یک تعریفی از منطق داریم که میره تو بحث نحول فلسفی و 6 نحله فلسفی رو تشکیل میده. در یونان ما میدونیم که خب آقای ارسطو اومد مباحث منطقی رو به عنوان یک علم معرفی کرد. اما از لحاظ حالا تخصصی اگر بخوایم بگذریم از ریشه یابی منطق و اینکه در کجا شکل گرفته،
به نحوه تفسیر و فهم مجهولات تفکری به کلام و به مسائل ادراکی ما میتونیم بگیم منطق. و تعریف سادهش اینه که ما از دیدگاه منطق وقتی به یک موضوعی نگاه میکنیم، یعنی اینکه طبق همون صحبت‌هایی که قبلا کردیم ارزش ذاتی اون موضوع رو با ارزش ذاتی موضوعات همتای خودش مقایسه میکنیم و دسته‌بندی میکنیم موضوعات رو. کاملا درست. و حالا طی این تفاصیل خیلی سخته که ما دنبال یه منطقی بگردیم که زمان روش تأثیری نذاره. مکان، زمان، شرایطمون روش تاثیر داره. دقیقاً. چون همیشه اینو دیدیم که حتی قوی ترین منطق ها هم جاهایی مغلوب شرایط مکانی، شرایط آب و هوایی، زمانی و خیلی شرایط دیگه شد. برای همین من الان پاسخ دقیقی به این سوال نمیتونم بدم که آیا من منطقی رو سراغ دارم که توی هر زمان و هر مکانی بشه طبق اون رفتار کرد. شاید آموزه های بودای عزیز برای من نزدیکترین مفهوم بوده تا کنون به این موضوع، اما ناگفته نماند که خب از ریشه همین آموزه ها ما در طول تاریخ افراد دیگه هم داریم که منطقی رو بنا کردن که هنوز هم داره به درستی استفاده میشه. یک نمونهش کوروش بزرگ که منشوری رو ایشون تنظیم میکنن که هنوز در سازمان ملل اساس قانون جامعه مللی داره بر اساس همون منشوری که ایشون در 2560 سال پیش عنوان کردن چیده میشه. پس ما در طول تاریخ داشتیم منطقهایی که عنوان شده و هم تونستن که تا سالیان دراز بپذیرن. منو ببخشید که پرچونگی میکنم بابت این مسائل. ما استفاده میکنیم. بله، منطق. پس فهمیدیم که ما منطق درستی الان تو دست و بالمون نیست که متغیری بهش تاثیر نداشته باشه. حالا اینکه شما میبینی که امروز درسته منطق کوروش تا امروز هم داره کار میکنه، به خاطر اینکه ایشون هم اگر دقت بکنی میبینی آموزه‌های خیلی شبیه آموزه‌های بودا داشتن. یعنی کلامشون یکی بوده. اصلا زرتشت عزیز، من خودم سعادت اینو داشتم که مدت طولانی آموزه های ایشون رو استفاده بکنم. کتاب یسنا و مخصوصا کتاب اوستا و مخصوصا چپتر یسناشون رو من خیلی علاقه‌مند بودم بهشون، در قالب اشعاری ایشون نوشتن. یه پادکست راجبش ضبط حتما. ایشون هم وقتی که آدم و از همون دیدگاه بالاتر و بزرگتر نگاه میکنه میبینیم که زرتشت عزیز هم خیلی از آموزه هاشون مشابه آموزش های بودا بوده و ایشون هم به نوعی بیدار شدن طی مسیری که طی کردن، بیدار شدن و دوباره طبق همون زمان و شرایط و مکان خودشون سعی کردن که به مردم آن زمان بهترین نوع این آموزه ها رو بدن. بله. حالا ما میخوایم ببینیم که بودای عزیز در مورد 4 حقیقت شریف به ما چه چیزی رو میخوان یادآوری بکنن و در مورد این صحبت بکنیم که به این جمع‌بندی رسیدیم که ما منطق درست ما وابسته به تجربه ماست و کتاب خوندن، تجربه، ادراک، اینا میتونه روی منطق ما تأثیر بذاره. خواسته جامعه هم خیلی مهمه، یعنی شرایط زیست ما و جایی که داریم زندگی میکنیم هم رو منطق لحظه‌ای ما تأثیر میذاره. فرهنگمون، هنجارهایی که داریم رو باید همه رو در نظر بگیریم که میتونه اینا منطق ما رو تغییر بده. پس یه وقتی همچین منطقی داریم که داره متغیرهای زیادی اینو تغییرش میده، بهتره بریم سراغ موضوعات ادراکی که در جهان سایکو ما اسپیس اند تایم نداریم دیگه و خب اونجا راحت‌تر میتونیم این موضوعات رو کاملا درک بکنیم و میتونیم درک بهتری از موضوعات ادراکی داشته باشیم. عرض کردم فکر ما وابسته به تجربیات بسیار محدودیه که داریم، چون اون تجربیات رو ما فقط تو طول یک دوره اینا رو کسب میکنیم. ولی ببینید ما حتی اگه بخوایم بیشتر عزیزان در مورد محیط دور و برشون هم خیلی کم میدونیم. ما مثلا چوب و فقط اسمشو خیلی ها میدونیم چوبه، ولی راجبش خیلی کم میدونیم. دلیلی هم حالا حتما نداره که
همه چیز رو بریم بدونیم، اما میخوام بهتون بگم که ما تو یک محدوده از فکر قرار داریم که میتونیم اون محدوده فکر رو بشکنیم و فراتر بریم که و مسیر درست به شرطی که توضیح این چیزایی که بودای عزیز فرمودن همش تو کوانتوم مکانیک امروز هست. یعنی میشه از اون دید کوانتوم مکانیک هم به این موضوع نگاه کرد و برگشت به صحبت‌های بودای عزیز. ما دیگه کم کم تو عصر Age of Enlightenment هستیم، یعنی تو عصر آگاهی هستیم. اینو همه دیگه میدونن، همه جا میبینیم، همه جا پیغامش داره برای ما میاد و توی عصری هستیم که باید برای هر چیزی اثبات و دلیل باید بیاریم ولی کسی قبول نمیکنه. یعنی عصر آگاهی همینو به ما داره میگه که ما باید برای هر چیزی بتونیم اثبات و دلیل بیاریم و باید اثباتهای درستی بتونیم برای آدما بیاریم. برای همینه که یک موضوع کوچیک تبدیل میشه به یک موضوع خیلی بزرگ. کلام بودا تبدیل میشه به این همه ورق و این همه پادکست و این همه اطلاعات و این همه داده، برای اینکه دیتیل میشه که ما متوجه بشیم. برای همین مثالای زیادی آدم باید بزنه. مثلا ما وقتی فکر میکنیم عمیق‌تر میبینیم ما همش نگران دیگران هستیم. خب قبل از اینکه نگران خودمون باشیم هر کدوممون، بیشتر میریم دنبال نگرانی به دیگران پیدا میکنیم. خب فکر میکنم که بهتره قبل از هر کسی که بخواد نگرانی برای دیگران داشته باشه، نگران خودش باشه. اول نگران حال خودش باشه. و خب ما میبینیم که خیلی چیزا تو طول روز میتونه حواس ما رو از این موضوع پرت کنه. یعنی تلویزیون، ماهواره، حتی یه کاکائو رو میز میتونه حواس ما رو پرت کنه و خیلی باید ما دقت کنیم. یعنی تمرکز بوده عزیز تو بیاناتشون دارند که تمرکز درست. ولی وقتی به اون درک برسیم، به اون سمادی، حالا بعضی وقتا بهش میگن، یعنی همیشه بهش میگن که برسی شما enlightenment که برات اتفاق بیفته، دیگه لازم نیست که زور بزنی. دیگه همه چیز قشنگ میشه، همه چیز خدا میشه برای ما، همه چیز خودمون میشیم. موقعی که شما درخت رو تصور میکنی که این درخت داره به ما انرژی میده، داره به ما اکسیژن میده، یعنی اکسیژن مایه حیات ماست، ولی خب آدما میرن میگیرن اینو تیکه تیکش میکنن، باش کاغذ درست میکنن، بعد کاغذها رو مچاله میکنن، حیف و میل میکنن. خب این کارا رو میگن خدا میکنه. خب یکم باید فقط فکر کنیم. یعنی یه مقدار اگه از طرز فکر قدیمیمون بخوایم جلوتر بیایم، اونایی که دنبالشن و اونایی که حس کنجکاوی دارن، اونایی که شجاعترن، اونایی که قویترن، اونایی که صبورترن، حتی ما فیزیولوژیمون داره اینو با میگه. حتی خودخواهی اینجا به کار ما میاد برای پیشرفت. ما ساختارمون جوری بوده که اگه خودخواهی در ما شکل نمیگرفته ما منقرض میشدیم. اونایی بالاتر اومدن، ژنتیکای قویتر بالاتر اومدن و خودشون رو تونستن برسونن که خودخواهی درشون بوده. به نظر من ما در اجتماع و در عرف تعریف مغرضانه‌ای از کلمه خودخواهی داریم. بله درست. چون وقتی ما میگیم خودخواهی، یک اعمالی با فرکانس پایین که باعث میشه به دیگران آسیبی وارد بشه تا شخص خودش به نتایجی که دلش میخواد برسه. درست. اما خودخواهی که ما امروز اینجا داریم راجعش صحبت میکنیم به این معنا نیست، اینکه ما به کسی آسیبی وارد بکنیم تا خودمون به نتیجه برسیم. درست. بلکه ما داریم بر حول محور این مفهوم صحبت میکنیم که هر زیستی در جهان هستی اگر کاسه خودش لبریز شد، آن زمان کاسه های دیگر هم میتونه پر بکنه. درست.
اما تا زمانی که کاسه خودت لبریز نشده، تو هی ته کاسه رو بریزی تو کاسه این، بریزی تو کاسه اون. خب هیچ وقت خودت لبریز نمیشی، هیچ وقت بقیه هم سیراب نمیشن، یعنی همیشه یه دور باطل زدی. اما وقتی که تو اول لبریزم که میگم یک مثالیه فقط در جهان معنا، بلکه اون چیزی که فقط اندازه خودت باشه و رفع نیازت باشه رو تو وقتی برداری، یعنی خودخواهی کرد و این خودخواهی چیز بدی نیست، باعث بقای ما میشه. باعث بقای ما میشه. دقیقا. حالا پس برمیگردیم به این که خب همه چیز دیدگاه ماست، طرز فکر ماست. به عنوان هر انسانی که شما در نظر بگیرید، منو در نظر بگیرید، به اندازه آدمایی رو زمین در مورد من نظر هست. بله. ولی هیچ کس از درون من خبردار نیست. یعنی حضرت مولانا میفرماید هر کسی از زن خود شد یار من، از درون من نجست اسرار من. خیلی این صحبت عمیق و جالبیه. بله. یعنی اشعار مولانا رو وقتی واقعا میخونه آدم، انسان میخونه، داخلش چه چیزایی هست، چه کلیدایی به ما دادن ایشون. مثل خیلی از عزیزان دیگه که کد به ما دادن، کلید به ما دادن. بله، پس میبینیم که طرز فکر در مورد آدم، در مورد هر انسانی به اندازه انسانهای دیگه طرز فکر وجود داره. ولی باید ما به درجه‌ای برسیم که بتونیم از همه چیزی یاد بگیریم. یعنی من خودم دیدگاهم امروز اینطوریه، واقعا از مرمر، از گربه‌مون چیزی یاد میگیرم. یعنی اداهاشو، کاراشو، تکنیکاشو همه رو دارم میبینم. از یه خانم مثلا رفتم نون بگیرم، امروز صبح زود بود، هوا خیلی سرد بود، ولی یکم اونجا لرزیدم و کم ایگوم بیدار شد و ایگوم چه کاری و فلان. بعد با ایگوم کنار اومدم نگاه کردم، چه پیرمرد خوبی داره اونجا نونوا بود و چه آدم درست و جالبی بود، چیزی ازش یاد گرفتم. یعنی ما باید طرز فکرمون رو اینطوری کنیم که چیزی یاد بگیریم، نه اینکه بگیم همه رو بلدیم، هیچی نمیخوایم ببینیم، هیچی نمیخوایم بدونیم. فکر میکنم یه خورده این کار خوبی نیست برای عصر حاضر. یعنی احساس میکنم یه خورده باعث عقب افتادگی انسان میشه. ولی ما میتونیم دیدگاهمون رو یکم عوض کنیم. هیچ چیز زوری نمیشه، ولی میتونیم اطلاعاتش رو بگیریم، داشته باشیم، راجبش فکر کنیم، تا اینکه خودمون متوجه این باشیم که واقعا یه سری موضوعات ادراکیه. یعنی میگن دیگه، کلام مهمه، میگه ما به درک برسیم، بریم به اون درک برسیم. این همه جا به ما گفتن که ما واقعا بریم به اون درک برسیم. و خب بودا اومدن اینو خیلی جالب برای ما باز کردن، درک درستی به ما از موضوعات لاینحل بشر دادن. یعنی گفتن که آقا شما هر کاری که بکنی، مرگ، پیری و مریضی دنبالت، یعنی گریزی از این ستا نداری. هیچ گریزی از این ستا انسان نداره. اما میتونه دیدگاهش رو نسبت به این موضوعات درست بکنه و موقعی که ایگو تو کنار بذاری و بتونی دیدگاه درستی نسبت به این ستا موضوع پیدا بکنی، که خب این خود بودا میفرماید که این موضوع با مدیتیشن طولانی و سخت در سالهای دراز انجام میشه. یه میانبرم داره، راه دیگه هم داره. وقتی ایشون رفتن و رسیدن به سمادی و 7 بار ایشون سمادی رو تجربه کردن، که طوری بود که ایشون وقتی پیش استادانشون میرفتن دیگه استادانشون اذعان داشتن که ما حرفی برای گفتن برای تو نداریم، چیزی نمیتونیم به تو بیاموزیم، تو همه رو دیدی خودت. و تعالیم بودا تعالیم جهان آفرینشه، یعنی تعالیمی که مربوط به جهان آفرینش میشه، یعنی پیام جهان آفرینشه. برای همین موقعی که ایشون صحبتی میکردن انقدر تاثیرگذار بود، یعنی به جانی همه میشست. یعنی اون جانهایی که تشنه بودن و طلب این موضوع داشتن به جانشون میشست. بودا خودشون یک انسان کاملا معمولی میدونستن. یعنی عرض کردم چون از پرنس بودن و تو کاخ پدرشون بودن.
و حتی پدرشون خیلی تلاش میکردن که ایشونو با خشم و اینطور موضوعات آشناتر بکنن که برن ایشون قدرت طلبی و برن جهان رو بگیرن، اما ایشون از یک بعد دیگه ای جهان رو گرفتن. خودشون رو یک انسان کاملا معمولی میدونستن و اذعان داشتن و پیامشون این بود که شما هم میتونید بودا باشید، یعنی باید همه بودا بشن در آخر. حتی ایشون اعتقاد اینو داشتن که همه زیست ها حتی جمادات هم میتونن بودا بشن، تو سطح خودشون هر کسی میتونه، به هر زیستی میتونه بودا بشه. یعنی این اعتقادو داشتن ایشون. و خیلی جالبه که روایاتی هست از قبل از تولد ایشون و کودکی ایشون که خیلی از عرفای اون زمان میگفتن این کودک و این نوزاد 2 سرنوشت براش میتونه رقم بخوره. یا یک پادشاه جهانگشا خواهد شد که کشورهای زیادی و ملکهای زیادی رو فتح خواهد کرد، یا عامل بودا شدن بسیاری از انسان‌ها در طول تاریخ خواهند بودیشون. که خب میبینیم که البته خود بودای عزیز این موضوع قبول ندارن، یعنی ما اینو خوندیم که این موضوع رو نپذیرفتن و گفتن که به قول شما من یک انسان عادی هست. اما خب میدونیم این پیشگویی راجع بهشون بوده و خیلی روایتی هستش که یکی از این 2 احتمال رو همیشه براشون ترسیم میکردن. بله، کاملا درست. در مورد این صحبت میکردیم که بودا همه جا هست، یعنی به هر شکلی میتونه در بیاد. ما یک بودای چاق داریم که مجسمه‌اش رو خیلی جا دیدیم، بهش میگم بودایی که تصمیم گرفته بود که تو همه زندگی‌هاش شون برگرده و به روشنگری زیست‌های دیگه کمک بکنه. برای همین تو اشکال مختلف ما میتونیم بودای داشته باشیم. برای همین یه بودای چاق هم داریم که ایشون میگه من تو این زیستم میتونم آگاه باشم و میتونم تو همین پوزیشنم این کار رو انجام بدم، به انلایتمنت دیگران کمک بکنم. برای همین که من توصیه اینه که میگم بودا درونمون هست، باید فقط پیداش بکنیم، بیدارش بکنیم و چارم نداریم. بالاخره یه روزی میرسه که یقمونو میگیره. یعنی اگر در این عمر هم نه، در ادوار بعدی زندگی. بله، ما داریم، ما تناسخ رو قبول دارن، تناسخ رو کاملا میشناسن. اون کسایی که باید بشناسن یعنی بهش ایمان دارن، میدونن که وجود داره، اثباتاش هم هست، کتاباش و آدمایی بودن که اومدن این حرفا رو زدن. بله، و هستن انسان هایی که اومدن این موضوع رو گفتن. یعنی تناسخ وجود داره، همه میدونیم که کسی که دنبالش باشه میدونه که تناسخ وجود داره. بودا میفرماید شما باید برای اینکه بتونید راحت‌تر زندگی بکنید باید وابستگیاتون رو به حداقل برسونید. راهی که ایشون پیشنهاد میکنن اینه، یعنی ایشون میفرمایند که باید هر چی که میتونید وابستگیاتون رو کم بکنید. ایشون میفرماید دیزایر اشکال نداره، باید هممون داریم، تو جهانی زندگی میکنیم که لازمه زندگی ماست، اما باید بتونیم هر موقعی که لازمه بذاریمش کنار، بهش نچسبیم و این فقط با مدیتیشن اتفاق میفته. کار ساده ای نیست، درک این موضوعات کار ساده ای نیست. یعنی تمام چیزی که من خدمت شما عرض میکنم همش ادراکیه، یعنی اون چیزی که رو کاغذ میاد و چیزی که ما مطالعه میکنیم یه بخشی از جهان ماست، ولی واقعا ادراکیه. اینو باید کسی که جویاش باشه و دنبالش رو بخواد دنبالش بگرده در واقع، اون میتونه پیداش بکنه.
برای همین بودا با شما رو راسته، حرف آخر رو میزنه. یعنی ایشون میفرماید هر کاری بکنی انسانی، بازم وسوسه همه جا دور ما هست و اینی که بخوایم واقعا وسوسه رو از خودمون دور بکنیم فقط نیازمند تمرکزه که تشخیص بدیم که چی حواسمون رو از چی داره پرت میکنه. ما تو جهانی هستیم که به هر چیزی که توجه بکنیم یک مقدار از انرژیمون از چیزهای دیگه گرفته میشه. یعنی حالا من امروز به یک تجربه رسیدم که موفق شدم میل جنسیمو که هممون میدونیم چقدر قدرتمنده در انسان، که ماحصلش شده کارخونه های از عینک آفتابی بگیرید تا لباس زیر و لوکسگرایی یا هر چیز دیگه‌ای که امروز وجود داره یه سرش به میل جنسی انسان ربط پیدا میکنه. ولی من امروز اعتقاد دارم که انسان میتونه با مدیتیشن و طی یک مسیر بسیار سخت میتونه به اون درجه‌ای برسه که انرژی جنسیشو توی مایندش بیاره متمرکز بکنه و خیلی اتفاقا میفته برای آدم بعدش. یعنی خیلی با خودتون کارتون به جای باریک میکشه همیشه. بعدم موقعی که شما شروع میکنی دنبال خودت گشتن دیگه ولکنت نیست، یعنی افق رویداده پارسا جان. یعنی از یه جای دیگه وارد افق رویداد میشی توی این جریان دیگه باید بری تا تدی وسط نداره. یعنی از اون کاراست که چون کدیه دیگه، ما میدونیم جهان آفرینش کدیه، یعنی اینجا دیگه وسطی نداره که تو وسطش بتونی گیر کنی. اگه تو وسطش گیر کنی توی باردوی خیلی بدی، یعنی درگیر یه باردوی خیلی بدی میشه. بودا ادعای پیامبری یا خدا بودن نداشتن. ایشون خیلی وقتا، یعنی همیشه اذعان داشتن که من دیگه مثل خودتون. یعنی دلیل اینکه من بودام اینه که شما بفهمید که میتونید همتون بودا باشید. یعنی ایشون نماد اینن و اگه ایشون مثلا مجسمه شون رو درست میکنن یا تعظیم میکنن که مثلا بعضی فکر کنن بت، اینا نه، بت نیست. این اون تعظیمی که یوگی ها میرن این کار رو انجام میدن یا هر کسی دیگه میره انجام میده به معنی شکست غروره. یعنی غرورشون رو میشکنن در برابر بودا، در برابر زنده بودن، بیدار بودن. خب بالاخره آخرش بودا یقمونو میگیره. پس به نظر من الان که جلومونه میتونیم ببینیمش، استفاده بکنیم، چرا استفاده نکنیم؟ لااقل میتونیم نگاهش بکنیم، میتونیم ببینیم که چی گفته ایشون. فکر میکنم انقدر ایدئولوژی ایشون جذابیت داره که واردش بشه انسان. یعنی هر انسان جویا و شجاعی میتونه وارد ایدئولوژی بودای عزیز بشه. چون ایشون میفرمایند که همه چیز یک چیزه و فقط طرز فکر و نگاه ماست که اون موضوعات رو تغییر میده و اصلاح جهان ما واقعا از اصلاح طرز فکرامون شروع میشه. یعنی نگرشمون رو باید تغییر بدیم. هم خوبی هست هم بدی هست. ما هم وابستگی‌های خوب داریم هم وابستگی‌های بد داریم. باز برمیگردم به همون نکته که همه چیز یک چیزی، که شما باز باید تمرکز داشته باشی که وابستگی‌های بهتری رو برای خودت درست بکنی لااقل. چون بعضی دوستان میگن وابستگی مثلا به سایکدلیک یا هر چیز دیگه بده. اساساً بله، همه ما دوست داریم خیلی استقلال داشته باشیم و به هیچ چیزی وابسته نباشیم، ولی من راهی پیدا نکردم. یعنی ما توی ساختاری داریم زندگی میکنیم که خواه نخواه به یه عالمه چیزی وابسته. شما وقتی از این بود رد شدین میتونین یه همچین تفکری داشته باشین. شاید اون موقع خیلی وابستگی‌هامون کمتر میشه. من استنباطم اینه که، یعنی ادراکم این بوده که تو مدیتیشن های طولانی که کردم که
که ما تو بعد بعدی وابستگی نداریم. خیلی وابستگی همون تغییر میکنه، خیلی وابستگی همون این شکلی نیست. پس این نشون میده که ما تو بعدی هستیم که وابستگی همواره برای ما در جریانه، یعنی ما خودمون رو مرتب به چیزهای مختلفی وابسته میکنیم. هرچند که طبق کلام بودای عزیز خودمون هم میدونیم که این وابستگی ها بعداً برای ما دچار دردسر ممکن بشه. پس بریم وابستگی هایی پیدا بکنیم و بریم علایقی پیدا بکنیم که کمترین آسیب رو به ما بزنه و بالاخره حداقلش بکنیم با تمرکز، با کسب اطلاعات. یعنی بریم بخونیم راجبش، بریم راجب اون کاری که داریم انجام میدیم هر چی که هست بخونیم. ما یک طرز فکر منطقی داریم که این طرز فکر منطق ما خیلی جالبه. ما میایم طرز فکر منطق یک آدمی که تقریبا هیچی ازش نمیدونیم و خیلی راحت میپذیریم و در مورد اون طرز فکر منطق هم هیچ فکری نمیکنیم. ولی خودمونم به نظرم باید دیگه فکری بکنیم راجع به طرز فکر منطق، یه ذره در موردش بیشتر بدونیم. بله، میتونید از راه سخت به یک جایی برسید و میتونید از راه آسون برسید. من خودم پیشنهاد نمیدم. من خودم نظرم اینه که من اگه میونباری باشه اون میونباره رو انتخاب میکنم. همیشه اینطوری بودم، همیشه دنبال میونبارا بودم، چون برام نتیجه مهمتر از مسیر بود. یعنی همیشه من دیدگاهم اینطوری بود، نتیجه رو میدیدم، خیلی خودم رو تو بند مسیر نمیکردم. ما در مورد این موضوع صحبت کردیم که ما بچه‌های خیلی مختلفی داره هوشیاری انسان، که هوشیاری ما یه وجه بازیگوشی داره. وجه بازیگوشی هوشیاری ما اسباب حواس پرتی ما رو فراهم میکنه. خدای شیوا یکی از کاراشون همینه که خودشون رو مرتب به شکل‌های مختلفی در میارن که بعد خودشون دوباره خودشون رو پیدا کنن و این از سر بازیگوشی آمده، نه از سر تنهایی. و ما بازیگوشیمون از اونجا میاد. و خب بودای عزیز امروز برای ما در مورد بازیگوشی صحبت کردن که میتونیم اینو با تمرکز انتخابای بهتر و درستری داشته باشیم. خب من در مورد این که ما باید همیشه آگاه باشیم که وجه‌های هوشیاری ما با ایگومون فعال میشه، یعنی با هم دیگه در ارتباطن، شاخه به شاخن. من اینطوری میبینم که با هم دیگه در ارتباطن و ما ایگومون مرتب داره با مایند ما تکامل پیدا میکنه، یعنی لحظه به لحظه است. یعنی اینطوری نیست که شما یه تمرکزی رو یه بار بکنید تموم شه دیگه. نه، شما مرتب باید هر لحظه تمرکز داشته باشی. البته اون سمادی که شما بتونی به یک درجه ای از تمرکز روانی برسی که مایند تو به صورت درستی متمرکز کنی و کنترل مایندت دست خودت بیاد، اون یه موضوع دیگه ای. در مورد سمادی ما صحبت میکنیم که سمادی یک سطحی از تمرکزه که شما به ماکسیموم سطح تمرکز که میرسی به درجه سمادی میرسی. من در مورد ادراک میخوام یه مقداری صحبت بکنم. ما باید به سمت ادراک بریم بیشتر، یعنی جهان ما رو داره به سمت بیشتر ادراک هدایت میکنه و خب این ادراک خیلی برای ما مهمه، چون به سمتی رفتیم که دیگه ته فیزیکال رو در آوردیم. الان به نظرم میرسه که باید یه مقدار یکم فراتر از چیزی که هستیم فکر کنیم. و بعد من میگم که اگر شما دوستی امروز دوست عزیزی به من گفت که شما لازم نیست که بنزین سوپر مصرف کنی حتما همیشه و
گفتم خب اوکی درسته، شما بنزین سوپر رو برای مثلا موتور ماشین یا بنزین هواپیما، منظورم نیازی نیست که شما بنزین هواپیما به سوخت جت بریزید توش. خب از سوخت اون مال اون نیست. شما اگه سوخت جت رو تو موتور ماشینت بریزی منفجر میشه. خب بدیهیه. موقعی که ولی سوخت جت رو اگه ریختی تو موتور جتت و موتور جتت کار کرد، به نظر من باید ازش سوار شی و تا هر جا میرسونت بری باش. چون که ما وقتی مایندمون رو رها میکنیم درگیر اسپیس اند تایم نیستیم دیگه. برمیگردیم سراغ دیدگاه بودای عزیز که میرسیم به این موضوع که ایشون در مورد 4 حقیقت شریف صحبت میکنن و این 4 حقیقت شریف من استنباط میکنم که میتونه برای همه موضوعات زندگی ما کاربردی باشه. ما میخوایم در مورد 4 حقیقت شریف صحبت بکنیم و آخرش میرسه به راه اصیل 8گانه. راه توقف رنج راه اصیل 8گانه نام دارد. این راه عبارت است از دیدگاه درست، نیت درست، گفتار درست، کردار درست، معاش درست، کوشش درست، اندیشه درست و تمرکز درست که با درک این موضوع متوجه میشیم که این 8 چیز یک چیزه و شما اگه به اول این نگاه بکنی با آخرش یک پیام رو داره به شما میگه. بودای عزیز رنج رو میان تعریف میکنن و میبینیم که پیری، مرگ و بیماری به اسم رنج تعریف میشه در دیدگاهیشون و خواستگاهش تمایلات نفسانی انسانه. شما میتونید دیتیلش رو توی ویکیپدیا سرچ کنید، در مورد بودیزم بزنید میاد و شما میتونید سرچ کنید در مورد این موضوع. خیلی جالبه اگر علاقه پیدا کردید. و ایشون خواستگاه رنج رو دیزایر میدونن، یعنی میگن خواسته های ما هرچی بیشتر باشه ما رنج بیشتری رو داریم و توقفگاه رنج رو ایشون بریدن از رنج ها با بریدن از تمایلات نفسانی دست یافتنی است و این حقیقت سوم میگوید که هر انسان توان بریدن از رنج ها را در خود دارد. گسستن از رنج ها در آیین بودا روشنایی، بیداری و خاموشی. شعله رنج نیز میگویند که به نیروانا تعبیر میشه. نیروانا بهشت شماست در روی زمین. و دوستان عزیز من، شما میتونید با استفاده از تعلیمات بودا ظرف 6 سال به انلایتمنت برسید و نیروانا رو تجربه کنید. برای رسیدن به این حالت انسان باید درک کند که راه رسیدن به خوشبختی راستین از طریق دنبال کردن تمایلات و تشنگی‌های نفسانی و شهوانی میسر نمی شود، بلکه با پذیرش واقعیت خود و گسست از تشنگی‌ها به دست می آید. حضرت مولانا خیلی قشنگ کلام بودای عزیز رو تعبیر میکنن و میفرمایند که بماند کار دیگر. و خیلی قشنگ توی اون غزل ایشون در مورد گذشتن از تمایلات شهوانی
و در مورد حساب کتاب همه نقدها شمردی، به وکیل در سپردی. بشنو از این محاسب عدد و شمار دیگر. تو بسی سمنبران را به کنار در گرفتی، نفسی کنار بگشا، بنگر کنار دیگر. و ما پیام بودا رو میتونیم در تمام انسان‌هایی که به الاینتمنت رسیدن ببینیم، چون پیام آفرینشه. برای همین وقتی کسی دوباره به الاینتمنت میرسه، درک عمیقی نسبت به این موضوع پیدا میکنه و دیدش نسبت به زندگی تغییر میکنه، نگرشش، سطح فکرش، حکمتش عوض میشه. ما در مورد حکمت صحبت کردیم، میدونیم حکمت چیست و سطح فکر مهمه، تمرکز مهمه. و در آخر که همون یک چیز هست، بودای عزیز راه اصیل هشتگانه رو برای ما معرفی میکنن که به نظر من خیلی عرض کردم اول پادکست که دنبال پارسا جان در جریان بود. خیلی صبح زود تو لوکیشن محل زندگیم ساعت 3 صبح بیدار میشم و مدیتیت میکنم، بعد میرم مطالعه میکنم. یعنی در مورد این درکی که امروز بهش رسیدم واقعا زحمت کشیدم. یعنی دوست دارم عزیزان اینو عمیقا درک بکنند که ما نیروانا رو وقتی لمس میکنیم اینا برامون عادی میشه. یعنی نه که عادی بشه، برامون اتوماتیک میشه. یعنی توی زندگیمون اینا دیگه اتوماتیک اتفاق میفته. یعنی شما دیگه دید بدی نسبت به چیزی نمیتونی داشته باشی، اصلا یعنی نیت بدی به چیزی نمیتونی داشته باشی و تمام تلاشتو میکنی که گفتارت و کردارت و معاشت و کوششت و اندیشه و تمرکزت درست باشه. چون نیتت اگه درست باشه در نهایت به تمرکز درست خواهی رسید. پس همه چیز یک چیزه. ما چطور بین خودمون و بچه های دیگه فاصله میذاریم و چرا ما احساس میکنیم اونا بچه های دیگری هن؟ من فرزندی ندارم ولی به این بینش رسیدم که اگر بخوام مسئولیت پرورش یک انسانی رو به عهده بگیرم، این همه بچه هستن که نیازمند این کمکن. همه کارا رو شما کردین، بچه انقدر زیاد شده که بودای عزیز میفرماید نگران آینده نباشید، نگران همین الان باشید، تمرکزتون روی لحظه باشه. برای همین عرض میکنم که بودا لحظه به لحظه با ما حضور دارن. یعنی بودا همه جا هست. بودا چیزی نیست که واقعا تکرار میکنم که شما بتونین نبینینش. و من میتونم بازم پادکست در مورد بودای عزیز ضبط بکنم، اما فکر میکنم همینقدر که بتونم یک جذابیتی در ذهن هر کسی ایجاد کرده باشم، فکر میکنم کار مهمی کردم. یعنی فکر میکنم تلاش هام و سختی هایی که کشیدم و هزینه‌ای که بابت این موضوع پرداخت کردم از هر نظر، احساس میکنم اون موقع بی نتیجه نبوده. حتی اگر یک نفر از شنیدن این پیام حتی در حدی که کنجکاو بشه که بودا کیه و بره در مورد ایشون بخونه، و کسی که بره در مورد ایشون بخونه مطمئنم که تلاش 100% میکنه برای رسیدن به انلایتمنت. کسی که درک بکنه بودا. و من اینجا خیلی تشکر میکنم از دوست عزیزم آرش که پادکست دانستگی رو ضبط میکردن و من خیلی استفاده کردم از گفته‌های ایشون تو طول مسیری که تا اینجا رسیدم و خیلی کمک به من کردن و کدای خیلی جالبی روشون تو پادکستاشون دارن. حالا من امیدوارم که صدای منو به هر طریقی ایشون بشنون و بتونیم یک ارتباطی با هم دیگه بگیریم، چون
شاید بتونیم کمک‌های بیشتری بکنیم به خودمون اول و بعد به بقیه عزیزان. و من از تجربیات هر کسی که در مورد جهان سایکودلیک تجربیاتی داره دوست دارم بشنوم، دوست دارم بیشتر بدونم راجبش و امیدوارم که آگاهی ما به طریقی باشه که بتونیم برای زیست‌های دیگه مفید باشیم و آگاهی زمانی معنا پیدا میکنه که ما بتونیم اونو با شرایط زندگی خودمون هماهنگ بکنیم و به نحوی آگاهی رو در زندگیمون تعریف بکنیم که برای ما تبدیل به یک زندگی بهتر بشه و ما بتونیم از طریق اون زندگی بهتر به زیست‌های دیگه کمک بکنیم و بتونیم طرز فکر بهتری رو برای زندگیمون پیدا بکنیم. من از همه عزیزان که وقتشون رو گذاشتن برای گوش کردن این پادکست تشکر میکنم. تو پادکست دیگه در مورد داستان اول این پادکست با هم دیگه صحبت میکنیم و امیدوارم که جذابیت داستان خرچنگ و مرغابی رو درک بکنید. از همه عزیزانی که کنار من بودن، از سحر عزیز، از پارسای عزیز، از همه عزیزانی که کنار من بودن، خانوادم که کمکم کردن که بتونم این مسیر رو برسونم به اینجا که بتونم کلامی رو منعقد کنم. از همشون صمیمانه سپاسگزارم و خواهش میکنم از دوستان عزیز که به این درک برسید که ما تو زمانه زندگی میکنیم با توجه به کارماهایی که برای خودمون درست کردیم. امروز راه گریزی عزیزان جز اتحاد و همبستگی ندارید. یعنی هرچی تفرقه بین خودتون هست مسببش ایگوی شماست. تمام جنگ هایی که بین انسان ها وجود داره باعثش ایگو ماست و خواهش میکنم در مورد ایگوتون تحقیق بکنید و در مورد این که چه راهی به شما کمک بهتری میکنه که ایگوتون رو کنار بگذارید در موردش بیشتر بدونید و اون مسیر رو طی بکنید، چون زمانی که ایگو از بین ما برداشته میشه روابطمون با همدیگه خیلی خیلی صمیمیتر میشه و میتونیم بار مشکلات رو تقسیم بکنیم همونطور که باید. روزی رو که زمین و کائنات در اختیارمون گذاشته برای بقا رو به اندازه مصرف بکنیم و تقسیم بکنیم با عزیزانمون. و دوستان، این پادکست زمانی برای شما معنی پیدا میکنه که درک درستی از اون چیزی که وارد بدن و مایندتون میکنید داشته باشید و به این درک و دانش برسید که مولکول‌های غذا وقتی وارد معده شما میشن میتونن پالس ها و امواجی رو بفرستن که روی مایند شما تأثیر میذاره. به همین خاطر از همتون خواهش میکنم در مورد نکاتی که گفتم با تمرکز درست دقت بکنید و سعی بکنید که آگاهیتون رو برای کمک به عزیزانتون صرف بکنید. احساس عشق و همبستگی همواره بین همه ما جاریه. کمک بکنیم به همدیگه که نواقصمون رو کم کم رفع بکنیم. به همدیگه فرصت بدیم. زمان ساختاریه که ما درگیرشیم. باید به ایده ها، به خواسته ها و به علایق همدیگه فرصت و زمان و احترام بدیم. همدیگه رو با الفاظ بد صدا نکنید. در رو کسی نبندید. دل کسی رو نشکنید. نان رو از سفره کسی بر ندارید.
اجازه ندید کسی بهتون ظلم بکنه. اجازه ندید کسی زیست شما رو به خطر بندازه. مراقب زیستتون باشید. بدن شما عرابه ایه که تا آخر عمر همراه شماست. باید از اون به صورت درستی مراقبت کنید. مایند شما منزلگاه شماست. مایند شما منزلگاه خداست. ازش مراقبت کنید. معبد درونتون رو در اختیار هر کسی قرار ندید. امیدوارم کلامم تونسته باشه به صورت درستی برای شما عزیزان منعقد شده باشه. از وقتی که در اختیار من گذاشتید بسیار ممنونم و میکروفون رو به پارسای عزیز میسپارم. پارسا جان خیلی ممنونم که گوش دادی به حرفای به قول شما خیلی ممنون. به قول ما مشهدی‌ها پرچانگی کردم. خیلی ممنونم از توضیحات کاملتون مثل همیشه و از همه شنونده های عزیزم تشکر میکنم که این پادکست رو گوش کردین. اگر صحبت های ما رو دوست دارید دنبال بکنید، سابسکرایب، دکمه نوتیفیکیشن رو روشن کنید تا از پست های بعدی ما هم مطلع بشید. خیلی ممنونم. تا درودی دیگر بدرود. تا درودی دیگر بدرود. direction.